امروز با دستور مامان پروین میخوایم ماش پلو درست کنیم. دست شما هم درد نکنه. درست کردیم. بله. با این کتک هم میتونم. سلام، خوشگلم. خوش اومدین. امروز میخوام از این برنج تیم دانه استفاده کنم. ببینید چقدر بسته بندش جالبه. وکیومه. خیلی. 3 سالم ماندگاری داره. همیشه مشکل مردم اینه که چجوری نگهداری کنن. از برنش ولی این خیلی خوبه. حالا بریم بپزیم ببینیم بریم بپزیم ببینیم چی میشه. این وقتی که این صدا رو میشنوی این دیگه مثل صدای پنچری میده دیگه. اگه سوراخ بشه یه جایی بخوره دیگه این حالت 3 سال ماندگاری رو نداره. اون حالت وکیو میشه که باعث میشه 3 سال ماندگاری داشته باشه. خوبه. نیازی هم به پاک کردن نداره. سنگ نمک هم اضافه میکنیم میذاریم خیس بخوره. امروز مام پروین افتخار دادن که برامون ماش پلو درست کنن. خیلی هم خوشمزه. ایشالله دوست داشته باشین. گوشت رو بریم. اول پیازو میریزیم. پیاز رنده شده رو میریزیم. با گوشتم میریزیم. قشنگ اینا با هم دیگه مخلوط که بشه خوشمزه میشه. هویجش هم جداگانه سرخ کردم من تا مام پروین بیاد. کردیم. اینم اضافه میکنیم. نمک فلفل و ادویه هاشم زدم میریم سراغ پیاز. پیاز رو یه دست خرد کنید و سرخ کنید. آشپزخونه رو فنه بود. پیازمون هم آماده شده. یه روغن حتما سعی کنید که زیاد بریزین چون باعث میشه که یک دست سرخ بشه. زردچوبه و زعفران هم بهش اضافه کردم. اینم از ماش که قبلا پختم. دیگه همه چی آماده است. آبم جوشیده. حالا برنج می‌ریزیم. وقتی که به این حالت رسید وقت آبکش کردنشه. روش آب سرد اصلا نریزید. اینه میذاریم قشنگ این چه قالبه اندازه شد. برنج رو لایه اضافه کردیم. یکم که زنده برداریم اینجور تکیم. بودی دیگه مسئله نداریم. مرسی. خب مثل که شیوید یادم رفت. شیوید اضافه کنیم. بالاخره پیش میاد. هیچ اشکالی نداریم. یه بخارش رفت. وسط کار یه مقدار آب و روغنم میدیم و دوباره درشو میذاریم. خب برنجمون دم کشیده نمیدونید چه عطر و بویی داره. حتما درستش کنید. ما پروین. جانم. خوب شد غذا؟ خیلی. خیلی پلوی خوشگل و خوشمزه و برای مهمونی ها خیلی جالبه. خدا